برای که پرده صوتی صدای خودمون رو بتونیم بشناسیم باید از این حرکت استفاده کنیم. دقت بفرمایید. خب من باید بدونم که مثلا پایین ترین و بالاترین حد صدای من این اندازه است. اگر پایین تر برم خش داره، صدای من دچار خش میشه. پس یادم باشه که از خیلی پایین استفاده نکنم. اونهایی که وقتی دارن صحبت میکنن صداشون خشدار هست از پایین ترین درجه صداشون استفاده میکنن و خودشون نمیدونن که باید قدری صدای خودشون رو بالاتر ببرن. دقت بفرمایید. خب دوستان عزیز، سلام به کلاس مجازی مدرسه سخن خوش آمدید. امیدوارم که ما بتونیم مطالب ارزشمندی رو در اختیار شما قرار بدیم. این پرده صوتی به درد نمیخوره. برای مخاطب گوش نواز نیست، گوش خراشه، دل نواز نیست. پس باید یه پرده صوتی بیام بالاتر. خب دوستان خوبم، سلام عرض میکنم. امیدوارم که حال شما خوب باشه. قدری بالاتر توسط صدا. دوستان خوبم سلام، امیدوارم که حال شما بسیار خوب و خوش و خرم باشید. بالاتر. دوستان خوبم سلام، صبح شما بخیر. خب اینم با صدای خیلی خوبی هست، زلال شفاف، مشکلی نداره. اما اگر بالاتر از اون بریم گوش خراش میشه و به تارهای صوتی ما آسیب وارد میشه. حالا یک سوال، خیلی از دوستان میگن که ما از بچگی عادت کردیم که با تون صدای پایین صحبت کنیم. بله، عادت کردن، اما روی حنجره خودشون کار نکردن. در واقع ما وقتی که صحبت میکنیم باید کلمات از دهان ما به برون، از درون به برون پرتاب بشه، شلیک بشه. شلیک نمی کنن. به خاطر همین چون حنجره اونها بیشتر از این توانایی نداره یک نواخت صحبت میکنن، چون اصلا جای مانور صدا وجود نداره. شما وقتی که قرائت قرآن هم میخونید در اصطلاح قاریان 3 پرده صوتی رو ما باید به کار بگیریم: قرار، جواب، جواب جواب، حد پایین، حد وسط، حد بالا. پس وقتی که قاری در حد پایین صحبت میکنه و شروع میکنه آیه قرآن رو خوندن، یک دفعه اوج نمیگیره. همینطور از قسمت قرار یعنی حد پایین صدا، یعنی از صدای بم خودش استفاده میکنه. چه خانم چه آقا، از صدای بم خودش استفاده میکنه، هم قاری هم خواننده. دقت بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. صدا بم. بعد از اون قدری میاد بالاتر، یعنی میره توسط صدا. اگر اینجاست میاد اینجا. بسم الله الرحمن الرحیم. بعد دوباره حد بالاتر. بسم الله الرحمن الرحیم. شلیک صدا بالاتر هست. حالا اگر ما به تقویت حنجره بپردازیم میتونیم اوج بدیم به صدامون در جاهایی که باید صدای ما اوج بگیره. مثلا لحن حماسی، لحن ملی و میهنی، لحن امری که با تحکم باشه، نه با ناز و نوازش باشه، تو هم با خشم و خروش و خشونت باشه. پس من به عنوان یک گوینده و یک سخنران خوب باید